ما توی دوستیامون زیاد به هم میگیم رفیق تا پای جون کنارتم. اما اگر واقعا توی یک موقعیت خطرناک قرار بگیریم هم پای حرفمون میمونیم؟ اگر مجبور بشیم از دوستمون دفاع میکنیم؟ حتی اگر منجر به مرگ خودمون بشه؟ وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی واقعی رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. اگر محتوای ترو کرایم رو دوست دارید، میتونید همین الان سابسکرایب کنید و به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید. بریم سراغ کیس امروز. بریم تا با شخصیت‌های داستان امروزمون آشنا شیم. اولین شخصیت آماندا کلونیگر هست که تا اونجایی که من تحقیق کردم توی زبان فارسی ما آماندا این اسم رو تلفظ میکنیم. پس من هم از اینجا بعد برای اینکه به گوش شما این تلفظ آشناتر باشه آماندا صداش میکنم. زنی شاداب، خوشپوش و پرزرق و برق و با اعتماد به نفس. تنها تعدادی از کلمات زیادی بود که برای توصیف آماندای 36 ساله میشد استفاده کرد. آماندا از اینایی بود که وقتی توی خیابون میدیدینش بلا استثنا به شما یک لبخند گرم و صمیمی تحویل میداد و اگر خوششانس بودید تا بیشتر باهاش آشنا شید قطعاً مجذوب شخصیت فوق‌العاده این زن میشدید. آماندا عاشق معاشرت با دوستاش بود، توی محیط کارش بسیار زن موفقی بود، مادر مهربون و دلسوزی بود. از این شخصیتایی داشت که همیشه دلش میخواست توی مهمونیای دوستاش شرکت کنه یا خودش مهمونی بگیره و 8 سال هم بود که با جیمز تری کالی ازدواج کرده بود. جیمز یکی از شخصیت‌های داستان امروز ماست. آماندا و جیمز 2 فرزند خردسال داشتن که بی نهایت به بچه‌هاشون عشق می‌ورزیدن و تمام لحظاتی که باید با بچه‌هاشون سپری می‌کردن یه اصطلاحی داره، ما توی انگلیسی میگیم کاپ آف تیشون بود، یعنی خیلی مورد علاقه شون بود این لحظه ها. توی دایره بزرگ دوستانی که آماندا داشت با 2 خیلی صمیمی بود. یکیش لیندی دابینز 39 ساله بود و اون یکی ریچل هندریکس که ما با این 2 هم کار داریم. پس اسم لیندی و ریچل رو هم توی ذهنتون داشته باشید. یک مقدار هم میخوام از لیندی براتون بیشتر بگم. لیندی دوست آماندا چند سالی بود که با همسرش ازدواج کرده بود و از این روابط بسیار صمیمی داشتن که با وجود گذر این همه سال هنوز شما اون عشق آتشین، اون علاقه و شوق و ذوق روزهای اول رو میدیدید بینشون. لیندی و همسرش صاحب 3 فرزند بودند و لیندی هم از این مادرهایی بود که هر کاری میکرد تا بچه‌هاش بتونن بهترین زندگی رو با آرامش زیاد تجربه کنن. لیندی همینطور از این دوستایی بود که اگر دوستای صمیمیش مثل آماندا بهش نیاز پیدا می‌کردن، به قول خودمون آب دستش بود میذاشت زمین تا بره سراغ دوستش، بره ببینه چه کمکی از دستش برمیاد. یکی دیگه از چیزایی که شخصیت لیندی رو میشد توصیف کرد لیدر بودنش بود. یک شخصیت رهبری داشت، لیدر بود، همه چیز رو خیلی خوب میتونست برنامه‌ریزی کنه. اما در کنار این شخصیت رهبرش بسیار هم فداکار بود، بسیار آدم مردمی بود. براش مهم بود که اطرافیانش توی چه شرایطی هستن، اگر به کمک روحی، روانی، جسمی نیاز دارن کنارشون باشه و به طور کل از اینایی بود که نیازهای دیگران رو خیلی وقتها، در واقع نیاز عزیزانش رو، اطرافیانش رو به نیازهای خودش ترجیح میداد. لیندی هم عاشق گرفتن مهمونی‌های مختلف بود و تقریباً هر هفته توی خونه‌شون حالا یا یه باربیکیو پارتی میگرفت یا یک برنامه سرگرم کننده‌ای ترتیب میداد. کلاً از دیدن این که دوستاش دور هم جمع شدن، مردم اطرافشن و همه میگن، میخندن، میرقصن، خیلی لذت میبرد. گفتیم آماندا هم زندگی خوب و آرومی رو داشت با جیمز سپری میکرد. درسته؟ اما قرار نبود آماندا همیشه یک زندگی پر عشق و آروم رو تجربه کنه. قرار بود اوضاع برای آماندا و جیمز تغییر کنه. اوایل رابطه‌شون همه چیز بینشون عالی بود، اما
توی چند سال اخیر جیمز یه عادت خیلی بدی پیدا کرده بود. اون هم نوشیدن بیش از حد مشروب بود. این نوشیدن‌های مشروب انقدر زیاد شد که علنا تبدیل شده بود به اعتیاد. خب ما میدونیم افرادی که اعتیاد پیدا میکنن به مشروب یه ساید افکت هایی هم توی رفتارشون به وجود میاد. یکی از این ساید افکت ها که بعد از مصرف بیش از حد مواد مخدر و یا مشروب توی آدم ها به وجود میاد کنترلگر شدنه. البته به این معنا نیست که هر کس مشروب میخوره کنترلگر هم میشه. منظورم این نیست. در واقع آدم‌هایی که بعد از مصرف مشروب یا مواد مخدر از خودشون رفتار کنترلگر نشون میدن معمولاً از قبل یک هیستوری داشتن و حالا اون دراگ، اون الکل شرایط رو براشون فراهم‌تر میکنه. این رفتار راجع به جیمز هم صدق میکرد. جیمز تبدیل شده بود به یک مرد بسیار کنترلگر، با اینکه آماندا همیشه یک روتین خاص خودش رو توی زندگی داشت، هیچ وقت این روتین تغییر نمیکرد. محل کارش مشخص بود، همکاراش مشخص بودن، دایره دوستاش مشخص بود، اما راه میرفت و به آماندا گیرهای الکی میداد. اولین بددلیاش برای آماندا راجع به محیط کارش شروع شد. هر همکار مردی که دور و بر آماندا بود از نظر جیمز یک تهدید به حساب می اومد. راه میرفت بهش میگفت که فلان همکار مردت هست، من میدونم شما با هم یک سر و سری دارید. حالا در حالی که آماندا چندین سال بود با اون آدم همکار بودن توی یک محیط کار و خیلی هم همه چیز بینشون نرمال بود، مثل دوتا دوست بودن، مثل دوتا همکار بودن. یا مثلا جیمز شروع میکنه گیر دادن به آماندا که دوستای مناسبی نیستن و باید دوستاتو عوض کنی. حالا وقتی میگه دوستات آدمای مناسبی نیستن از کی حرف میزنه؟ لیندی و ریچل. تصور کنید چقدر این حرف برای آماندا میتونه عجیب باشه. این سه نفر چندین و چند سال با هم دوستن، دوستای صمیمی و قدیمی هم هستن و تا همین چند وقت پیش جیمز هیچ مشکلی نداشت باهاشون. حتی خیلی هم خوشحال میشد که خودش یا همسرش آماندا دارن با این آدم‌ها رفت و آمد میکنن و حالا یهو این دوست‌ها رو اطراف آماندا یک تهدید میدید. آماندا میدونست اکثر این تغییر رفتارهایی که توی جیمز به وجود اومده به خاطر مصرف بیش از حد مشروبات الکلیه. برای همین خیلی تلاش میکنه تا بهش کمک کنه تا بتونه این مشروب خوردن رو ترک کنه. اما جیمز اصلاً همکاری نمیکرد. جیمز مثل یک عاشق و معشوق به الکلش چسبیده بود و نمیتونست ازش جدا شه. آماندا پیش خودش میگه خیلی خوب، من تحمل میکنم. وظیفه من به عنوان یک همسر، به عنوان یک پارتنر اینه که توی شرایط سخت هم کنار پارتنرم باشم. اما یه اتفاقی میفته و دست میکشه از این همکاری. در واقع 2 اتفاق. یکی این که رفتارهای جیمز واقعا دیگه خارج از کنترل شده بود. جوری شده بود که آماندا اصلا نمیتونه سر کار فوکوس داشته باشه. تمام مدت برای آماندا مزاحمت ایجاد میکرد. آماندا هر روز خسته با چشای پف کرده میرفت سر کار، چون شب قبلش کلی گریه کرده بود. وقتی که سر کار بود یک عالمه تکست های بد از جیمز دریافت میکرد که آره من میدونم تو الان داری با یکی از همکارات سکس میکنی. و همینطور خیلی هم پرخاشگر شده بود. این پرخاشگری از نظر آماندا یک رد فلگ بود، چون ممکن بود به بچه‌شون آسیب برسونه. و اتفاق دوم که بیشتر و بیشتر آماندا رو به این نتیجه رسوند که الان دیگه زمان جداییه، این بودش که میفهمه جیمز یه مدتی با یک زن دیگه به نام ایمی داره بهش خیانت میکنه. این دیگه خط قرمز آماندا بود. نمیتونست یک شوهر کنترلگر بددل همیشه مست و پاتیل خیانتکار رو که تازه برای بچه‌هاش هم میتونه خطرناک باشه، خطر به وجود بیاره، رو تحمل کنه. تصمیمش رو 100% میگیره که الان وقت جدا شدنه. با خودش میگه بهترین روش اینه که من برم و خیلی آروم و منطقی این موضوع رو با جیمز در میون بذارم. یه روز جیمز رو صدا میکنه، میشینن کنار هم، بهش میگه ببین بنا به این دلایل من احساس میکنم ما دیگه نمیتونیم با هم زندگی مشترکمون رو ادامه بدیم و راه ما از هم جدا شده. اما فکر میکنید جیمز چه رفتاری نشون میده؟ جیمز به جای اینکه حالا منطقی عواطف و احساسات و افکارش رو بیان کنه، با هم تبادل نظر کنن، خیلی عصبانی میشه، بلند میشه، لوازم رو به هم میریزه، فریاد میزنه، یک عالمه فوش بد به آماندا میده که تو اصطلاحات خودمون مثلا زیر سرت بلند شده، یه مرد دیگه ای توی زندگیت، برای همین میخوای جداشی. حالا این هم بماند در کمال وقاحت این که آماندا مچشو گرفته با یک زن دیگه و
جیمز اصلا این موضوع رو به روی خودش نمیاره، یعنی کسی که خودش در حال خیانت کردنه داره به یک زن دیگه میگه که تو چون از من میخوای جداشی دلیلش اینه که داری با یکی دیگه، با یه آدم خیالی به من خیانت میکنی. بعد از این داد و بیدادا و فریاد زدنها و فحش دادنها نظر آماندا تغییر نمیکنه. آماندا حرفش یکی بود، میگه من واقعا میخوام جداشم، هر چقدر دوست داری داد بزن، فریاد بزن، من تصمیممو عوض نمیکنم، من نمیتونم این زندگی رو تا آخر عمر با تو با چنین شخصیتی ادامه بدم. جیمز میبینه نه، این داد و بیدادا فایده نداشته و شروع میکنه به تهدید کردن آماندا. تهدیدهایی مثل این که اگر هر جا بری من دنبالت میکنم، فکر نکن بعد از جدایی از من میتونی یه نفس راحت بکشی، من همه جا تو رو فالو میکنم و اگر که از من جداشی یه بلایی سرت میارم. آماندا اون روز این تهدیدها رو جدی نمیگیره، میگه خب الان جیمز عصبانیتش که فروکش کنه، فردا پس فردا پیپرهای طلاق رو با هم امضا میکنیم و تموم میشه، میره این ماجرا. اما متاسفانه اینطور نبود. توی چند روز آینده تمام مدت از جیمز پیام‌هایی دریافت میکرد شامل حال این که یه کاری میکنم پشیمون شی. تهدید، یک عالمه تهدید. و این تهدیدها انقدر زیاد بود که از نظر روانی داشت ساید افکت‌های خیلی بدی برای آماندا به جا میذاشت. آماندا میره اداره پلیس، یه وکیل هم استخدام میکنه، وکیل طلاق، و این مدارک رو نشون میده، این تهدیدها رو نشون میده به پلیس، میگه من به همسرم گفتم باید از هم جدا شیم بنا به این دلایل و این آدم به جای اینکه بیاد خیلی راحت این جدایی رو قبول کنه، داره من رو تهدید هم میکنه. همین میشه که آماندا یک منع تعقیبی برای جیمز میتونه دریافت کنه. این منع تعقیب توی کیس آماندا شامل چی بود؟ شامل حال این که خونه هاشونو باید از هم جدا میکردن. جیمز حق نداشت فیزیکی پیش آماندا باشه، جیمز حق نداشت به صورت مجازی با آماندا ارتباط برقرار کنه، حق نداشت تماس بگیره، حق نداشت تکست بده، حق نداشت ایمیل بزنه، هیچ گونه ارتباطی چه حقیقی چه مجازی رو نمیتونست با آماندا داشته باشه. تو همین مدت هم آماندا تمام لوازمش رو جمع میکنه و نقل مکان میکنه به یک خونه جدید. اما بچه‌ها فعلا پیش جیمز بودن، به خاطر اینکه هم از اون خونه‌ای که خونه مشترکشون بود و الان جیمز داشت اونجا زندگی میکرد به مدرسه بچه‌ها مسیر نزدیکتر بود و همین که بالاخره اون بچه‌ها عادت کرده بودن به اون خونه، اتاقهای خودشون رو داشتن. آماندا نمیخواست یهو جداشون کنه و این جدایی ساید افکت های بدی برای بچه‌ها به وجود بیاره. ترجیح میداد آهسته آهسته بچه‌ها رو با پروسه طلاق آشنا کنه. این میشه که خودش یک خونه جدا میگیره، اما با وجود اینکه خونش رو کلا جدا کرده بود از جیمز، باز هم آرامش نداشت. جیمز کار عجیبی میکنه، میره از همسایه‌های آماندا این درخواست رو میکنه که لطفاً جاسوسی همسر من رو بکنید. خیلی این خواست عجیبه و این رو هم من بگم، محله‌ای که آماندا الان داره زندگی میکنه محله نسبتاً خوبیه، محله‌ایه که افراد معمولاً یا همه صاحب خونه هستن و خونه ها همه بالای چند صد هزار دلار ارزششونه. همونجوری که توی عکس‌ها میبینید خونه ها همه بزرگ توی نیبرهود و یا حتی اگر صاحب و مالک اون خونه نیستن، اینقدری درآمد بالا دارن که میتونن اجاره این خونه های بالا رو پرداخت کنن. برای چی دارم اینو میگم؟ برای اینکه پس یعنی آدم‌هایی که خیلی منبع درآمد زیادی دارن یا از نظر وضعیت مالی تو جایگاه بالایی هستن، دارن توی این محله زندگی میکنن. و جیمز رفته از این همسایه ها درخواست کرده که جاسوسی زن من رو بکنید و در کمال تعجب بعضی از این همسایه ها هم قبول میکنن. خیلی برای من عجیبه. من وقتی خودم رو توی این کیس قرار میدم و تصور میکنم یکی از همسایه هام بیاد به من به هر دلیلی بگه ببین جاسوسی پارتنر منو بکن، توی مؤدبانه ترین حالت من بهش میگم به هیچ عنوان زندگی شخصی تو به من ربطی نداره و اگر احساس میکنی چیزی این وسط داره تو رو تحت خطر قرار میده، برو با پلیس تماس بگیر و در خونه رو میبندم. خیلی برای من عجیب بود که یک همسایه، یک آدم چقدر میتونه فضول باشه، چقدر میتونه بیکار باشه که بگی باشه که من جاسوسی زنتو میکنم.
البته این رو هم بگم، جیمز داستان رو برای همسایه‌های آماندا دقیقاً این چیزی که هست، این چیزی که الان ما داریم میشنویم تعریف نمیکنه. الکی به همسایه‌های آماندا میگه ما زندگی بسیار عاشقانه و خوبی با هم داشتیم تا اینکه چند تا مرد توجه کنید وارد زندگی آماندا شدن و دارن تلاش میکنن که زندگی عاشقانه ما رو پایان بدن. من عاشق زندگی من عاشق زنمم و دلم نمیخواد که این زندگی تموم شه. به ما کمک کنید با جاسوسی کردن که این زندگی پابرجا بمونه. جیمز هیچ حرفی از خیانت خودش نمیزنه. جیمز هیچ حرفی از اعتیادش به الکل نمیزنه. جیمز هیچ حرفی از خشونت‌های رفتاری، فیزیکی و گفتاریش به همسایه‌ها نمیزنه. از اون طرف هم ول نمی‌کرد تلفن آماندا رو، یعنی یک سره داشت پیام‌های صوتی، پیام‌های متنی تهدیدآمیز میفرستاد، یک سره آماندا رو تهدید می‌کرد و توجه کردید دیگه این در حالیه که این آدم حکم داره، حکم قانونی که حق نداره به آماندا از هیچ طریقی نزدیک شه و ارتباط برقرار کنه. آماندا میدونست اگر این متن‌های نوشتاری یا صوتی رو ببره و به نیروی پلیس نشون بده، از اونجایی که جیمز داشت اون حکمش رو زیر پا میذاشت قطعاً دستگیرش میکردن. اما خب یک مشکلی وجود داشت، اونم این بود که بچه‌ها یهو باید پدرشون رو توی زندان میدیدن و آماندا دلش نمیخواست بچه‌هاش رو توی چنین شرایطی قرار بده. آماندا اصلاً دلش نمیخواست حتی بچه‌ها بفهمن که اون توی یک پروسه خیلی سفت و سخت جدا شدن با جیمز افتاده. دوباره چند ماه بیایم جلوتر. الان پروسه طلاقشون خیلی بیشتر داره پیش میره و فقط منتظر اینن که یه سری کارهای قانونی انجام شه و طلاق نهایی صورت بگیره. خب این به این معناست که تا چند وقت دیگه آماندا میتونه آزاد و راحت بره سراغ زندگی خودش. در واقع الان هم دیگه زندگیش جدا شده، الان تکلیف هر دوشون مشخصه، همه چیز معلومه. این دو نفر باید از هم جدا شن، اما از نظر قانونی فقط اون کارهای پیپر ورکی انجام نشده بود. آماندا توی این چند ماه به خاطر فشارهای عصبی که جیمز بهش وارد کرده بود، تهدیدها، زورگویی‌ها و پیام‌های تهدیدآمیزی که میفرستاد، دادهایی که میزد، تمام فشارهایی که تا اینجا تعریف کردیم، خیلی از نظر روحی روانی داون شده بود. مودش خیلی حالش بد بود. بیشتر توی خونه میموند، خیلی خونه نشین شده بود، با دوستاش کمتر رفت و آمد میکرد، میرفت سر کار، از سر کار یه راست برمیگشت خونه، حس و حال انجام خیلی از کارهایی که قبلا میکرد رو نداشت. وقتی که وکیلش بهش خبر میده ببین پروسه طلاق توی مرحله های نهایی و تا چند وقت دیگه طلاق کامل رو میگیری، اون خیلی خوشحال میشه، خیلی انرژی میگیره و تصمیم میگیره که اوکی دیگه الان وقتش من بلند شم، یه ذره به زندگیم سر و سامون بدم، خودم رو جمع و جور کنم، دوباره با دوستام برم بیرون، بگم بخندم، تو مهمونی ها شرکت کنم، حتی اگر میتونم مهمونی بدم، با آدم های جدید آشناشم و رفت و آمدم رو مثل هر انسان نرمال دیگه ای توی جامعه ادامه بدم. بعد از این تصمیمی که میگیره وارد یک رابطه جدید هم میشه با یکی از همکاراش. لامار دابرلی همیشه به آماندا علاقه داشت، اما از اونجایی که میدونست آماندا متأهله و زندگی خوب و خوشی رو هم با همسرش داره ادامه میده، هیچ وقت این موضوع رو به آماندا نگفته بود تا موقعی که میشنوه آماندا داره از همسرش جدا میشه. اون موقع یک امیدی پیدا میکنه، اما باز هم حرفی به آماندا نمیزنه تا روزی که آماندا یه روز میره توی شرکت و به بقیه همکاراش از جمله لامار میگه بالاخره دارم خلاص میشم از دست این زندگی. خب گفته بود به همکاراش که همسر من اینجوری من رو تهدید میکنه، خیلی کنترلگره، حواستون باشه به این موضوع، اگر یه وقتی دید از من خبری نیست بدونید که بالاخره یکی از تهدیدهاش رو عملی کرده. روزی که آماندا میگه آره من مراحل طلاقم دیگه داره تموم میشه و تا چند هفته دیگه کامل رسمی از این آدم جدا شدم و خیلی خوشحال بود، لامار هم اقدام میکنه، میره جلو، علاقش رو به آماندا میگه من همیشه تو رو دوست داشتم، ولی خب به خاطر اینکه فکر میکردم توی زندگی با یک آدمی خوشحال هستی بهت هیچ وقت ابراز عشق نکرده بودم. و اینجوری میشه که این دو نفر بیشتر با هم آشنا میشن، چندین بار با هم دیت میرن بیرون، آماندا میره خونه لامار، لامار میره خونه آماندا و توی یکی از همین بارهایی که لامار خونه آماندا بود، یه دونه از اون همسایه های
فضول که جیمز بهش گفته بود جاسوسی همسر من رو بکن، یه عکسی واسه جیمز میفرسته. همونطوری که توی تصویر میبینید لامار در حالی که تاپلسه، یعنی بالا تنش برهنه است، داره چمنهای خونه آماندا رو کوتاه میکنه با یه دونه از این ماشینای چمنزنی. همسایه‌شون این عکس رو برای جیمز میفرسته، زیرش هم این متن رو مینویسه که بیا تصویر عشق جدید همسرت توی حیاط خونش. خب جیمز که نزده میرقصید. حالا دیگه الان این عکس هم دیده بود، پس میتونیم حدس بزنیم چه واکنشی میخواد نشون بده. جیمز به آماندا تکست میزنه و راجع به این تصویر بهش میگه که این مرده کیه تو حیاط خونت بود. و آماندایی که تا اون روز جواب پیام‌های جیمز رو نمیداد، هر حرف تهدیدآمیزی که میزد بی پاسخ میذاشت کنار اون حرف رو، اون پیام رو، خیلی عصبانی میشه، از کوره در میره. آماندا با خودش فکر میکرد جیمز حالا بددله و داره همش مزاحمت براش ایجاد میکنه و اگر یه مدت این پیام ها رو بهش پاسخ نده، جیمز هم بیخیال میشه. بالاخره باید به این نتیجه برسه که زندگی ما از هم جدا شده. آماندا اصلا خبر نداشت که جیمز یک نفر از همسایه ها یا چند نفر رو به عنوان جاسوس انتخاب کرده، بهشون سپرده که جاسوسی همسر من رو بکنید. این کار خیلی آماندا رو ناراحت میکنه. با هم بحثشون میشه. به شدت توی پیام ها با هم فش و فشکاری میکنن، زنگ میزنن، داد میزنن سر هم و از اون طرف هم جیمز یه پیامی در جواب این تصویری که همسایه آماندا براش فرستاده بود، یه پیامی بهش میزنه. میگه میبینی همسر من یک فاحشه است، همسر من در ازای سکس از مردای دیگه پول دریافت میکنه. یعنی آدم باید به چه حدی به نظر من از سنختگی برسه که همچین حرفی رو مثلا به همسایه زنش بزنه. چند روز از این بحث بین خودش و آماندا میگذره و دوباره پیام‌هاش رو به آماندا شروع میکنه. من برخی از این پیام‌ها رو براتون صوتیشو میذارم با سابتایتل فارسی. خوب گوش کنید ببینید توی پیام‌های اول شروع میکنه تهدید کردن، بعد توی پیام‌های بعدی به غلط کردن میفته. عذرخواهی میکنم، ببخشید، خواهش میکنم جواب من رو بده. بریم با هم گوش کنیم. about what you really are. And we both know what you really are. You're lucky I don't tell our children about this, Amanda. You're disgusting. That's what you are. Please talk to me. Please talk to me. Maybe please, this is the last time we'll tell her today. Please. بعد از فرستادن این پیام‌های صوتی یه سری تکست هم برای آماندا میفرسته. من برخی از این تکست ها رو براتون میخونم. مثلا تکست اول این بود که تو باید واقعیت رو به من میگفتی، باید میگفتی که پای یک نفر دیگه‌ای در میونه و تو به این دلیل میخوای از من جدا شی. اگر میگفتی منم تنهات میذاشتم. پیام دوم نوشته دارم بهت یه سکند چانس میدم که راه تو بری همین الان. پیام بعدی باید به هم میگفتی. من اگر میدونستم ماجرا اینه از این داستان عبور میکردم. پیام بعدی 8 سال زندگی و 2 تا بچه. پیام بعدی لطفاً با هم تماس بگیر. پیام بعدی هر جا بری میام و پیدات میکنم. بریم به 27 آگوست سال 2015. روزی که جیمز از شب قبل نشسته به مشروب خوردن. الان صبح خیلی زوده. جیمز حسابی مسته، سوار ماشینش میشه تا رانندگی کنه به سمت خونه آماندا. میرسه خونه آماندا و میفهمه آماندا خونه نیست. در رو میشکونه، به زور وارد خونش میشه. یه سری از لوازم آماندا رو برمیداره، تمام لوازم خونش رو به هم میریزه. یعنی جوری به هم میریزه که حالا شما یه وجب جای مرتب تو خونه آماندا نمیتونستی پیدا کنی. توی این به هم ریختگی ها یه سری لباس های مردونه هم پیدا میکنه. لباس هایی که خب مطمئن بود مال خودش نیست. یه ترس شدیدی میاد توی دلش که نه، آماندا واقعا داره منو ترک میکنه و میخواد وارد یک رابطه دیگه‌ای بشه، میخواد یکی دیگر رو دوست داشته باشه به جای من.
همونطوری که مست و عصبانی بود با آماندا تماس میگیره. آماندا عادت داشت که اصلا تماس‌های جیمز رو جواب نده، چون میدونست جز اعصاب خوردی چیز دیگه‌ای براش نداره. برای همین تماس جیمز به صندوق صوتی وصل میشه. شروع میکنه فحش دادن مثل همیشه. حرف‌های رکیک زدن که من اومدم توی خونت، یه سری لباس‌های مردونه پیدا کردم که متعلق به من نیست، تو فاحشه‌ای، فاحشه‌ها باید بمیرن. و خب اینقدر این پیام‌ها آماندا رو شوکه میکنه که بلا استثنا با نیروی پلیس تماس میگیره، میگه من خونه نیستم، همسری که همسر سابقه در واقع وارد خونم شده، به زور در خونم رو شکسته، تمام خونم رو به هم ریخته، معلوم نیست داره تو خونه من چی کار میکنه و معلومم نیست اگر من خونه بودم چه بلایی میخواست سر من بیاد. دوربین‌های امنیتی نشون میده که چند دقیقه بعد از تماس آماندا ماشین پلیس میاد سمت خونه آماندا، جیمز رو دستگیر میکنن میبرن و چند دقیقه بعد از اینکه پلیس میره آماندا با یه SUV سفیدی داشت. آماندا برمیگرده خونش. SUV همون ماشین شاسی بلند ما توی ایران بهش میگیم. جیمز رو میبرن اداره پلیس. الان ساعت 9 شده و به خاطر اینکه اون دستور منع رفت و آمد کنار آماندا رو نقض کرده بود باید توی جلسات دادگاه حضور پیدا میکرد. این رو هم من اینجا بگم، این پروسه اونطوری نبود که جیمز بره چندین ساعت یا چندین روز توی لاک باشه و حالا بعدش وثیقه بذاره مثلا بیاد بیرون دادگاهاشو شرکت کنه. این حکمی که بهش داده بودن یک حکم واضحی بود و همون روز چند ساعت بعدش دادگاه براش برگزار میشه. جیمز با وکیلش تماس گرفته بود. وکیلش میاد توی دادگاه به قاضی میگه موکل من سوای این که از شب قبل بسیار زیاد مشروب خورده بود، یه سری داروی آرامش بخش و خواب آورم خورده بود و اصلا توی شرایط نرمالی نبود. موکل من اصلا یادش نمیاد کی رانندگی کرده رفته سمت خونه آماندا، کی این کارها رو کرده، این خرابکاری‌ها رو کرده و موکل من بیگناهه چون توی هوشیاری این کارها رو انجام نداده بود. توی هوشیاری نبودش که این قانون رو، این منع ارتباط با آماندا رو زیر پا گذاشته بود. در حالی که جیمز وارد خونه آماندا شده بود به زور، با خشونت تمام خیلی از لوازمش رو خراب کرده بود و یک عالمه پیام صوتی ترسناک و تهدیدآمیز رو برای آماندا به جا گذاشته بود. فکر میکنید چه حکمی بهش میدن؟ به جای اینکه این آدم رو دستگیر کنن میگن شما باید در کلاس‌های کنترل خشم شرکت کنی و آزادی مشروط هم داری بدون نظارت افسر پلیس. خیلی حکم عجیبیه برای من. این حکم عجیب یعنی جیمز الان میتونه برای خودش آزادانه بره بیرون از در پلیس استیشن و هر کاری که دلش میخواد بکنه. بعد از اینکه از دادگاه میاد بیرون، جیمز دوباره با آماندا تماس میگیره. این بار آماندا تلفن رو جواب میده. حدود 14 دقیقه با هم حرف میزنن. حرفهای خیلی خاصی بینشون رد و بدل نمیشه و جیمز اون میزان عصبانیتش توی این تماس، میزان خشونتش کمتر بود. جیمز با محل کارش تماس میگیره، میگه من امروز شرایط روحیم خوب نیست، توی مراحل طلاقم، از دادگاه اومدم بیرون و نمیتونم امروز بیام سر کار، میخوام برم توی یک کافه بشینم و یه ذره آبجو بخورم. وارد یک کافه هم میشه. این کافه نزدیک یک پمپ بنزین محلی بود. میره میشینه یه ذره مشروب میخوره اونجا. و ما حالا برگردیم به آماندا، ببینیم آماندا داره چی کار میکنه. آماندا رفته بود خونه. وقتی در رو باز کرده بود با یک خرابه روبرو شده بود به جای اون خونه گرم و زیبایی که برای خودش درست کرده بود. انگار یک گردباد اومده بود و تمام لوازم رو پخش کرده بود این ور اون ور. با گریه بالامار تماس میگیره، به لیندی و ریچل زنگ میزنه، دوتا دوستاش که اول کیس گفتم باهاشون کار داریم. بهشون میگه که همچین اتفاقی افتاده، جیمز همچین کاری کرده. خب اول از همه لیندی خودش رو میرسونه پیش آماندا، بعدش ریچل و بعدش هم لامار. هر سه تاشون میان شروع میکنن به آماندا دلداری دادن، بهش کمک کردن که لوازم رو بتونه بیشتر جمع کنه و اینکه آماندا رو توی این شرایط سخت تنها نذارن. تا همین موقعی که آماندا به همراه دوستاش دارن لوازم رو دوباره مرتب میکنن، جیمز میره از خونه یک تفنگ پر برمی داره و رانندگی میکنه به سمت خونه آماندا.
اینجای کیس واقعا مثل این فیلم‌های اکشن میمونه و همه چیز توی چند ثانیه اتفاق میفته. جیمز به محض ورود نزدیک خونه آماندا پشت خونش پارک میکنه. ذره‌ای وقت رو تلف نمیکنه. تفنگش رو در میاره و همینطوری نان استاپ شروع میکنه شلیک کردن. حالا شما تصور کنید این 4 نفر توی خونن، در حالی که فکر میکنن خیلی لوکیشنشون امنه، همه چیز اوکیه، دارن لوازمو جمع میکنن. یهو صدای تیراندازی میشنون و این صدا خیلی زیاده و شیشه ها داره خورد میشه. میفهمن که ای وای این تیراندازی داره به خونه‌ای که توش هستن صورت میگیره. لامار اولین کسی بود که یک راه فرار پیدا میکنه، از در میزنه بیرون، میدوه توی خیابون کناری و با 911 تماس میگیره. Shots were fired from the outside into the house and Do you know who it was? yeah, I got a great idea who it was. Okay, are they still there? I don't know. I left. I had to run. And so there was a scene the gunshots didn't hit anybody, correct? No, they hit the back and glass shattered everywhere. They hit the sliding glass window. I think the shots were aimed at me. از اون طرف آماندا و 2 دوست دیگه‌اش فرار میکنن برن توی مستر روم، اتاق خواب اصلی. همینطورم آماندا داشت فریاد میزد. آماندا میدونست که تیرانداز جیمزه. فریاد میزد، میگفت جیمز استاپ کن، جیمز تیراندازی نکن. از طرف دیگه در حالی که با حواسش باشه گلوله ها بهش نخوره، تلفن همراهش هم درآورده بود و با 911 تماس میگیره. ولی کی میتونه توی اون شرایط به 911 حالا سیچویشن رو توضیح بده؟ دومین تماس با 911. اولیشو که لامار گرفته بود، الانم خود آماندا، ولی اصلا نمیتونست با 911 صحبت کنه. تنها چیزی که 911 داشت میشنید صدای شلیک بود. بعد از چند ثانیه جیمز کامل وارد خونه شد. این در حالیه که آماندا 2 دوستش لیندی و ریچل رو بعد از بردن به اتاق خواب اصلی وارد یک کمد دیواری میکنه. یک کمد دیواری توی اتاق خوابش داشت، از این کمد دیواریایی که اتاق ماننده و در داره، علنا چند تا آدم توش جا میشه. آماندا میتونست خودش زودتر بره توی کمد قایم شه یا حتی از در بزنه بیرون فرار کنه، درست مثل لامار. اما تصمیم میگیره از دوستاش دفاع کنه. دوستاشو میذاره توی اون کمد دیواری و این در حالیه که خودش جلوشون قرار گرفته و مورد اصابت گلوله قرار میگیره. لیندی و ریچل میرن داخل کمد، در رو قفل میکنن از تو، اما جیمز دست بردار نبود. همون جوری که بیرون در کمد دیواری بود با تفنگش تیر میزنه به اون کمد دیواری به امید اینکه این تیر به یکیشون بخوره. باز اینجا بین ریچل و لیندی خودش رو سپر ریچل کرده بود. ریچل رو برده بود عقب، خودش جلو وایساده بود که اگر 1% جیمز در رو باز کرد به ریچل آسیبی وارد نکنه. این در حالیه که چند ثانیه بعد لیندی به ریچل میگه من فکر میکنم تیر خوردم. ریچل ته کمد دیواری پنهان شده بود. چند دقیقه میگذره و میبینه که دیگه صدای تیراندازی نمیاد. همینطوری میلرزید. آروم در کمد دیواری رو باز میکنه. جیمز رو نمیبینه. همه جا یک سکوت دیوانه واری حاکم بود. وقتی خیالش راحت میشه که جیمز حداقل توی اون اتاق نیست، از خونه فرار میکنه، میره توی خیابون، میره خونه همسایه بغلی و با 911 تماس میگیره. به 911 میگه که 2 دوستش توی خونه‌ان، تیر خوردن و کسی که تیراندازی کرده جیمز کولی بوده. میگه فکر میکنم دوستام زنده از این تیراندازی بیرون نیومدن. He started firing, but he pulled blank shot my friend that was right in front of me. I mean, I'm scared to death. So I'm like, so he shot me, and he shot Wendy Dobbins, our other friend that was there with us. I'm hiding in a closet at the neighbor's house. I'm scared to death. خب این سومین تماسی بود که 911 داشت از اون لوکیشن دریافت میکرد و نیروهای پلیس خیلی سریع خودشون رو میرسونن. وقتی که پلیس به محل رسیده بود، طبق چیزی که من توی CCTV کامراها دیدم، جیمز چند دقیقه قبلش محل رو ترک کرده بود.
فرار میکنه. در حالی که داشت رانندگی میکرد با پدرش تماس میگیره، به پدرش میگه که چی کار کرده، اعتراف میکنه و توی تماسش یک حرف خیلی عجیبی هم به پدرش میزنه. میگه من کاری رو کردم که باید انجامش میدادم. یعنی خیلی هم اوکی بود به خاطر قتلی که انجام داده. نیروهای پلیس میرسن. متاسفانه آماندا جونش رو از دست داده بود. آماندا 9 تیر خورده بود. بیشترین تیرا به دستها و پاهاش اصابت کرده بود که نشون میداد تلاش داشته دستش رو سپر کنه تا تیر کمتری بهش بخوره. لیندی هم جونش رو از دست داده بود. لیندی 3 بار تیر خورده بود و هیچ کدوم از این زنا نتونسته بودن تا رسیدن نیروی پلیس زنده بمونن. بعد از تماس با پدرش و اعتراف کردن به قتلی که انجام داده، رانندگی میکنه به سمت خونه خواهرش. ماشین خواهرش رو برمی‌داره و میزنه به جاده. پلیس الان دنبال جیمزه. خب جزو تحت تعقیب تریناست توی اون روز و هیچ ایده‌ای ندارن که کجاه، کدوم سمت داره رانندگی میکنه. تا اینکه یک خانومی یک تماسی با نیروی پلیس میگیره، میگه یک آقایی که کاملا مشخص بود مسته به خاطر نحوه رانندگیش، خیلی عصبانی بود، یک سر دستش رو روی بوق میذاشت. من خیلی ترسیدم. رانندگی خیلی وحشتناکی داشت و توی فلان جاده در حال رانندگیه. مشخصات ظاهری که از اون آقا به نیروی پلیس میده خیلی شبیه جیمز بود. نیروهای پلیس سریع توی چند کیلومتری اون جاده‌ای که گزارش داده شده بود جیمز داره رانندگی میکنه ایست میذارن، ترافیک درست میشه و این میشه که جیمز نمیتونه فرار کنه، نمیتونه بیشتر رانندگی کنه. جیمز رو دستگیر میکنن. توی ماشین جیمز اسلحه پیدا میکنن با یک عالمه تیر. میبرنش به ایستگاه پلیس و از همون ابتدا جیمز میگه من هیچ صحبتی با شماها نمی کنم، من وکیل میخوام. به وکیلش زنگ میزنن تا بیاد. در کمال تعجب جیمز ادعای بیگناهی میکنه و این به این معنی است که باید دادگاه براش تشکیل بشه. ما هم بریم به دادگاهاش سر بزنیم. توی دادگاهاش دنبال این نبودن که ببینن جیمز بیگناه هست یا نه. همه چیز مشخص بود. اثر انگشت، تیرایی که از تفنگ جیمز شلیک شده بود، تصویرش توی CCTV. در واقع دادگاه در اصل برای این تشکیل داده شده بود که ببینن این آدم مستحق مجازات اعدام هست یا نه. اینکه خودش اعلام بیگناهی کرده بود که خب یه حرف خیلی چرتی بود، چون مدارک خیلی زیاد بود. اعتراف خودش هم وجود داشت توی تماسی که با پدرش برقرار کرده بود. این آدم توی روز روشن رفته در حضور کلی شاهد یک عالمه تیراندازی کرده، 2 نفر رو به قتل رسونده، اعتراف کرده، تصویرش همه جا هست. همه چیز خیلی برای نیروهای پلیس، برای دادستانی، برای هیئت منصفه، برای قاضی واضحه. اما حالا باید ببینن مستحق چه حکمی هست. وکیل جیمز مثل اون اولین دفاعی که ازش کرده بود میگه که موکل من تحت تاثیر الکل و داروهای آرامبخش بود، برای همین اصلا متوجه نبود که داره چی کار میکنه، یعنی قتل غیر عمد انجام داده. اما این حرف هم خیلی قابل قبول نبود برای اعضای توی دادگاه. وکیل جیمز یه حرف دیگه ای هم میزنه که به نظر من فقط یک وکیلی که واقعا حرفه‌ای نیست همچین حرفی رو میزنه. میگه مرگ آماندا تقصیر خودش هم بود. آماندا تلاش داشت با وارد یک رابطه جدید شدن حسادت موکل من رو زیاد کنه، تحریک کنه. خیلی عجیبه. یک آدمی به قتل رسیده، در واقع 2 نفر، حالا من فقط دارم راجع به آماندا صحبت میکنم. یک آدمی به قتل رسیده، یک شخص دیگه زده کشتتش و تو داری میای شخص مقتول رو بلیم میکنی که آره درسته مرده ولی تقصیر خودش هم بود که مرده. این حرف وکیلش برای دوستها و خانواده و اطرافیان آماندا که توی دادگاه بودن خیلی ناراحت کننده بود. این اصلا دادگاه برای چند دقیقه به هم میریزه. خیلی هم واقعا حرف چرت و بدیه. بعدن توی صحبت با خبرنگارها میگن وکیل جیمز و خود جیمز تمام مدت توی دادگاه داشتن تلاش میکردن تقصیر و جنایات جیمز رو بندازن گردن بقیه، به جای اینکه ذره تأسف نشون بدن تلاش داشتن بگن نه درسته حالا این آدم کشته ولی مثلا دلایل چرت و پرت. دادگاهاشون 3 سال طول کشید و این یعنی ما الان رسیدیم به سال 2018.
روزی که قاضی میخواد حکم فاینال رو اعلام کنه. روز 2018 قاضی جیمز رو کامل گناهکار اعلام میکنه. میگه تو 2 قتل عمد انجام دادی و محکوم هستی. مواردی که جیمز رو بهش متهم میکنن شامل بود به قتل درجه 1 لیندی، تلاش برای به قتل رسوندن لامار، تلاش برای به قتل رسوندن ریچل، 2 بار حمله به خونه آماندا و زیر پا گذاشتن آزادی مشروطش و از همه مهمتر قتل از قبل برنامه ریزی شده و درجه 1 آماندا. توی گناهکاری جیمز که شکی نبود. جیمز میره زندان و بعد از 4 ماه حکمی که باید بگیره رو بهش اعلام میکنن. اعدام. 2 سال بعد یعنی سال 2020 تجدید نظر میزنه، اما این تجدید نظر هم رد میشه. اون همچنان توی زندانه تا تاریخ اعدامش رو مشخص کنن. تا همین دیروز که من تحقیق کردم تجدید نظر دومی نزده بود. حالا یا خودش نزده یا اجازه تجدید نظر زدن نداره. چیزی که ما دیدیم 3 دوستی بودن که توی سخت‌ترین شرایط کنار هم ایستادن. آماندا خودشو سپر کرد تا به دوستاش تیر نخوره. آماندا به راحتی مثل لامار میتونست فرار کنه، از در خروجی بره بیرون، اما تصمیم گرفت دوستاشو تنها نذاره. چیز بعدی که دیدیم لیندی بود. لیندی که توی کمد جلو وایساد که به ریچل تیر نخوره. رفقا و دوستانی که برای بار آخر توی زندگی عشق و حمایت خودشون رو به کسایی که بهشون اهمیت میدادن ابراز کردن. خشم و عصبانیت کنترل نشده جیمز که باعث شد چندین و چند خانواده و انسان زندگیشون نابود شه. 2 نفر به قتل رسیدن. بچه‌های خودش بی سرپرست شدن. بچه‌های لیندی الان بدون مادر شدن. همسر لیندی واقعا عاشق زنش بود و الان باید زندگیشو با بچه‌هاش تنها میگذروند. یک پروسه طلاقی که میشد خیلی راحت تر از اینها تموم شه بره. کیس امروز به پایان رسید. من تمام اطلاعاتی که میتونستم تهیه کنم رو جمع آوری کردم و ترجمه کردم تا به زبان فارسی بیام برای شما بیان کنم. اگر پرونده رو دوست داشتید حتما لایکش کنید، چون لایک شما کمک میکنه تا این ویدیو به دست دوستان دیگه‌ای که مثل شما عاشق ترو کرایم هستن سریعتر برسه. اگر که بار اول این ویدیو رو از من میبینید و چنین محتوایی رو دوست دارید سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا هفته‌ای چند بار وقتی ویدیو آپلود میشه از ویدیوها به صورت داغ مطلع شید. ممنون بابت تمام حمایتاتون، ممنون بابت تمام کامنت هاتون و گفتم کامنت، برای من کامنت بذارید. خیلی دوست دارم نظر شما رو راجع به این کیس بدونم. مراقب خودتون باشید. دوست دارم توی پرونده بعدی صحیح و سالم ببینمتون. بدرود.